سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با اقداماتی مؤثر برای جلوگیری از بزرگی پروستات و همچنین معرفی یک گیاه مفید مطالبی رو برای شما ارائه خواهیم داد. سرطان پروستات یکی از سرطان‌های شایع دوران میانسالی در میان مردانه و در بین حدود 30% از آقایان 40 تا 50 سال به بالا دیده میشه. بیماری پروستات به صورت ورم و ایجاد مشکل در مجاری ادرار و عفونت به همراه درد و التهاب و در حالت حاد با ایجاد سرطان پروستات قابل مشاهده است. تکرار ادرار، سوزش در مجاری ادرار و در مراحل پیشرفته افزایش فشار خون و گرد گرفتگی از علائم این بیماری است. همینطور آلودگی هوا، حبس ادرار، روش تغذیه نامناسب، استفاده از غذاهای صنعتی و عدم تحرک، مصرف زیاد نوشیدنی‌های کافئین دار مانند چای، قهوه، استفاده از قرص‌های شیمیایی نظیر دیفنهیدرامین و آنتیهیستامین ها، استرس و فشارهای عصبی، مصرف زیاد گوشت قرمز و فرآورده‌های هورمونی، غذاهای چرب، فست‌فودها، مصرف مواد غذایی حاوی روغن پالم، استفاده از رنگ‌های خوراکی صنعتی، استفاده بیش از حد از فلفل و همچنین پنیر موجب تسریع ابتلا به ورم پروستات می شود. ورم پروستات از جمله بیماری‌هایی است. در این درمان ابتدا باید مزاج افراد در نظر گرفته شود. در ابتدا از کشیدن سیگار و نوشیدن مواد الکلی بپرهیزید. برای جلوگیری از ورم پروستات در دوره سنی 25 تا 40 سال استفاده از گوشت غنی از آنتی اکسیدان است و همچنین هندوانه، گرپفروت، کلم، هویج، استفاده از سبزیجات، ماهی میگو، دمنوش چای سبز و شیرین بیان، انگور قرمز، روغن زیتون، کنجد و ذرت به عنوان جایگزین روغن‌های صنعتی بسیار مؤثر هستند. مصرف روزانه دمنوش خارمریم ضد ورم پروستات، کبد چرب و کاهش دهنده خونه. همچنین خوردن گرده نخل خرما به همراه عسل و پودر بادام درختی روزانه 1 قاشق چای خوری در کاهش ورم پروستات و ابتلا به سرطان پروستات تأثیر شایانی داره. همچنین گیاه مؤثری که جدیداً مورد توجه محققان قرار گرفته به نام کاکونه می باشد. کاکونه در ایران به نام عروسک پشت پرده نامیده میشه. کاکونه عامل گیاه درمانی مؤثر در مدیریت هیپرپلازی خشم پروستاته و به سرعت مورد استفاده قرار میگیره و مصرف آن به سرعت در حال رشده. محققان بسیاری از اثر بخشی کاکونه را نشان دادند. هدف محققان از این مطالعه به بررسی اثرات درمانی محلول کاکونه بر روی بیماران هیپرپلازی خشکیم پروستات بود. محققان بر روی 86 بیمار هیپرپلازی خشکیم پروستات که با استانداردهای بین‌المللی علائم پروستات رو از خود نشان دادند آزمایش شدند. همینطور اندازه و حجم پروستات داوطلبان بیش از 30 سانتی متر مکعب بود. در واقع هدف مطالعه عمیق بر خواص گسترده و اثرات درمانی گیاه کاکونه بر پروستات و عصاره هیدروالکلی گیاه کاکونه بر سرطان داروی سرطانزای دیمتیل بنز آنتراسن در موشها بود. در این پژوهش پس از القای بیهوشی در موشهای مورد آزمایش تزریق مستقیم DMBA به غده پروستات موشهای نر انجام شد و پس از گذشت 10 روز هر 48 ساعت و تا پایان روز 21 موشهای دریافت کننده دارو مقادیر متفاوت از عصاره کاکونه به صورت تزریق درونصفاتی دریافت کردند. در گروه کنترل تزریق درونصفاتی نورمال سالین انجام شد. یافته ها نشان داد که عصاره کاکونه به ویژه در 2 غلظت 500 و 1000 وزن پروستات رو به طور معنیداری کاهش داد. همچنین تغییرات بافت آسیب شناسی در تومورهای پروستات گروه‌های تحت درمان با عصاره کاکونه در مقایسه با گروه کنترل مشاهده شد.
نتیجه این که به نظر میرسد که عصاره هیدروالکلی کاکنه رشد غیر طبیعی ضایعات پیش سرطانی و کارسینوم رو در پروستات موشها مهار و درمان میکنه. این گیاه علفی چند ساله در مناظر جنگلی و بوته‌زارهای شمال ایران پراکنده است. میوه رسیده این گیاه در زمستان جمع آوری میشه و حداکثر در دمای 40 درجه سانتیگراد خشک و به صورت دم کرده به مقدار 15 تا 30 گرم در نیم لیتر آب به مدت 15 دقیقه با حرارت 50 تا 60 درجه سانتیگراد آماده است و حداکثر 2 لیوان در شبانه روز میتوان مصرف کرد. این میوه همچنین منبع آنتی اکسیدان و سرشار از ویتامین های A, E, F, B و ویتامین C می باشد. این گیاه فیسالین بدن انسان رو با به دام انداختن رادیکال های آزاد که موجب بروز بیماری هایی مانند پروستات، آسم و آلرژی می شود حفظ می کند. این گیاه همینطور تقویت کننده دستگاه ایمنی بدن، کاهش فشار خون، کاهش وزن، کاهش خطر ابتلا به سرطان، افزایش انرژی بدن و همینطور مصرف مداوم این میوه تأثیر بسزایی در شادابی پوست و تقویت قوای جنسی دارد. باید توجه داشت اگر این میوه به صورت نارس و سبز خورده شود سمی بوده و باعث مسمومیت شدید در افراد میشه. همینطور نحوه و مقدار مصرف گیاه کاکنه به این شرح هست که به صورت دم کرده یا جوشانده است. متخصصان طب سنتی برای درمان بیماری‌های مختلف مقداری مشخصی از آن را تجویز می‌کنند. در یک روش توصیه شده در هر وعده مقدار 5 تا 10 گرم از گیاه رو در یک لیوان آب جوشانده و یا دم کرده و روزی 3 بار مورد استفاده قرار بدید. در روش دیگر توصیه می شود 2 گرم از این گیاه رو در 150 میلی گرم آب جوشانده و مصرف کنید. از آنجا که این گیاه سمی است توصیه می شود مقدار 2 گرم در 100 میلی لیتر آب جوش استفاده شود. مصرف این گیاه و فرآورده های آن علاوه بر خواص دارویی فراوانی که داره میتونه با بروز مشکلات نیز همراه باشه. از این رو باید از مصرف خودسرانه اون پرهیز کنید و با نظر و مشورت افراد متخصص در زمینه طب سنتی یا پزشک خود استفاده کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.